Fatma Stenkur ne? رو در بازی معلم مرش داشته دوستوبی و خاطر چی فش درست دوزمش و یاد درستون Fatma دوم خانمی چه دیروز زینب که چون از دیگه پیاموزنامی بود اصلا دیرشم خانم کنه میدونم چند وقت پیش تو خطبه بیدومه بیروز ترمو بزنه در باش رفتی دا خواستم پرتنه بچشم زانو بچم یه دپه خانمی ندیرم داخل حیات غدا بود ولی خیلی هم مشکوک چیزی داخل همی حیات خمو؟ ولی صادرش پوش نیبیستشن خلچی بی هر چی خواستم متوجه هم چی اصلا مشخص نبید دنبالش ببرد که اصلا من چی بیتی کاره بید اصلا قضیه ننونستم ولی روسه چی خواست و دوبو اصلا یه زوری خش جلوی که اصلا هر چی توجه چردم مشخص نبید چیه رفتم تابستران تازه رفت داخل ساختم فکر کنم زینب راست بگم ولی زینب چی مقصر خمونیم دوم چه اصلا خمونه زرم خبر نمید باید خمام فهمیده اصلا ایزن چیه تی کاره نمیدونم والا اجرام چیزی بیره و خمو مربوط بیره خیلی ما تی خمو نیره و باید
دنبال زینب زهرا و دوتان اذیت کنه. فاطمه خونه خود دقلا و خموجبه خونه خمونه ولی الان ایزن کاری چه رفته داخل او ساختمون که بیا ایدتالی بین استرا و ساختمون نکنه ساید چیز مشکوک چیه فاطمه؟ خب من الان تو هم باید بگفتی چی یه خانوم رفته داخل تمام مثلا گفتم شاید یه رگزدی بود چستی بود کاری خمونه راشته بود یه جوری اخش جنوبی اصلا مشخص نبی چیه اومد تام رفتم داخل پیش تو ببینم چیه رابط پیش کنم رو داخل ساختمون اومدی فاطمه باید خم مواظب بود هر لحظه باید یه مواظب بود منه چی آره داخل حیات چی آره داخل ساختمون شاید چستی بود چو بخواه ایکلن ساختمونه دستمون بچشته چستی بود بخواه دوباره اونو رو کنه از سرای آف کلاورداری و خمون کنه باید خمون حواس منظم بود خمونه تالادی نمیشنم شانسیش الان این چند رو چند من دستور نخبری رشته نه تماسی نیست الان این خانه اولی روایت دور که اصلا غیر ممکنه فاطمه خب باید مواظب بود باید بفهمیم نه ایزن چیه کاره نه باید همین طوری بشینیم که از درای از زینبیات داخل بی خانم فرسته بودیم ساختمون مال خمون فاطمه والا الان تا هر مقامات زینب حتما یا بود و هر مقامات دائما مشخصی بود که آخرش پنجه الان تنی خواسته که درگیر کنیم تا بعدا یا میرونم تا چی زینب دوزان چی فیش درامه مدرسه باید چی شد دوزان بشی ازدام بشی فاطمه نسینه نیبیدی سراش که تابعه مشتا شب نیسته Nadine ne? عزیزم بچه حسین بدوزیم چی فشم مدرسه خراب و بی نیان باپنه سوری چی مدرسه ما تا چی فشت رو بردی چی مدرسه ستاشن دون زوری دیگه میبوش آرزو رفتم مدرسه میلا رایان چی بابلی شده چی تو بمیری رفتی میری؟ الان باید کنم مده چی خانم داشت سبی چی خوابم داخل دادگاه یعنی واقعا مدره چی داشت زینب درجی شد که سیدی الان چی اتنا خوش مطمئن سیدی مدره چی داشته بود یا چی وقتی اینقدر مطمئن حرف میزن حتما این مدره چی داره
حتما شاید آقای مهندس یا مدرک چیزی داشته. اما مدرک چطوره؟ چقدر میخوام رم داخل دادگاه و شکایتی کنم خیلی مطمئن حرف بزنم. اما من نباید دست به دست کنم و هم باید پیجی رو بود. همین داخل شهر و هم داخل دادگاه پیجوری بود. این قضیه من با بفهمم چیزی برسونه نمیتونم اش دست میچشم. بعد از این ترسم چه نکنه آقای مهندسی مدرکیتی داشت و او خانم داره بود. چون اون خانم خیلی مطمئن صحبتی کرد. مامانم داخلش هم من خیر؟ نه بیا بکنیم شوره بیا بکنیم ها؟ ها؟ یا چیه؟ فرم سلام. سلامتی؟ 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 فرمان باش. از این روز امضام تویم. نه داره ای قضیه تو چه بی باسته ای؟ یه چند باری ما این ریزنیم تنگاری خیلی ده سنگی رو بیدی و وقتی من بسن داری خرافازی چه باید تو خارج زابی الان زن مزه و کشور خارج رو بیده چطور با تماس شد؟ زنگ زه واتساپ زنگ زه ده تماس تصویری جو و کشور خارج رو بیده اگر یه امیده حسی چه برگرده الان یه زنگی زنه خواه برگرده یا این زینب تداغ بره اگر یه بود و اشون خیلی ناراحت سیبت شدش زنگ زنه گریه زوری کنه اگر یه بود و اشش تا برگرد بیا اینا میریه شو بده تمومش کنه بله الان چند بارم زنده پیچشی ازویه هم ببین ما میترم جب خواستم بگوشمش هم روز الان چه باشم بگید برسم بگوشمش دسته بارم فرصت داشتم بدی خوش دوباره هم خیانت چیز مدلی ترم وقتم خدا قیوبی هم سیره بید الان نمیترم دسته روز هستم چیه خواهد نمیم وارد رو برید داخل ساختمون دو ساختمون مال من و زینب زراب مالگان هستراب من خیلی مشغول شدم دیروز من زینب اومد و چیزن استران مهندسته بگیم حالا چیزی نکردسته هم پیجی رو بمونه اصلا یه قضیه درست کنم بخواهی آرام درست حسابی هم داخل شرکتی داخل سردوری هم بیت معروف پیمای زنی اما این مهندس آرام درست حسابی نیست دوباره بخشی میشه جدی بیایی الان چند کشور خارج زبری دوباره برجه راجوری که باید تماس یا التماس خواهشی که دوباره برای ری بزن مانده اونه الان نظر خطونه که این دو اشی نیست هر خواسته دوی نبوی تا وش بگم سی چه سی بچیدش نواری Tamam.
اصلا مربوط به مدرسه شاید دروغ میگن شاید دنبالش حرفی داره. حالا فاطمه خشن دیرش فاطمه دیگه خانمی بی پیش اول داخل ساختمون ولی متوجه نبودم من سرعت ستوری چیه بشناسمش. کلن دروغی گم سیدم چند وقت باید چه رفاقت داریم و زنگی زنیم و چی دروغ چه زن سومی سیره بود همه شده چیه قبلا نگیدی آقا زینه منی تصارف چیده کشته و بیزون بسر یه همه شده چی چه زن سوم داره اگه چیه دنبالش حرفی داره شاید پراچنی کنن مردم خودش رسی دنبال هم دیگه حرفی داره حالا جدی کنی ما خواهشی کنیم یه چند بار ریتی زنیم حالا این بار هم سرش دیگه باش تا ما زنگ بزنیم بگوی برگردیم بیزن بچه زینب هم خود تلاق دیدم مریه شیدم بخواست تلاق براره چند پیش تلاق زینب بیتا نخوری ساختم چشم سر حالا ما خوابی دام چه تلاقش به مریه شم بود من پیش رو خوابی دام دردست و چیز سر خوابی میکنیم یا باید صحبت شده در تو منو بشناس چه زحمت دست داره اجرات هم روسی شده؟ آسیده هم روسیش؟ الان فعلا تصمیم اجرا کسی آسیده روسیه درس کنه چند تایم داریم ولی الان زارشونه نه مهندس خوش فکر رفته نام وسیلش آینده خواند زندگی بخواند آرامش بخواند نه چه برگیده زنه در بخیر زندگی چه خراب من وظیفه تعظام میدید من دست در نکنه حالا یک کاری که چه برگرده ریمانه بجه نه مدنی تمام در لا قیوبی بیست مدنی تمام دوباره انو تصمیم بجه رمضان برگرده تصمیم آخر مجرا کنه دست در نکنه زحمت چی؟ باش خانه سیمپورته هم اشتباه نکنه یه طرفه قاضی نره با دوید مشورت کو با بچیل مشورت کو اگر من گفتن به امور میخیر چی بعد تیتری قضاوت کنید باشون صحبت که من ایگان چی این اخه نیاز به پدر داره هرچه بو نیاز به پدر داره بچه نیاز به پدر داره تا بخواد جو پول درسته حرفتن درسته ولی پدری که اصلا خوش پیش میکنه آینده بچه‌ش رو سازه اصلا بچه‌ش نیاز به پدر داره لاغرترش الان یه 2 سالی کننده ریانه بازدارم صحبت کنم گازری خواهم برم سلام زرا خواستم برم داخل شهر پیجره میشکات و بروجی خانم مرموزم و بیره خانم داخل دادگاه منه واقعا یه چه کاره یه چه مدرکی داره چه هر روز یا زیرو چی باید بفهمم چیه و چی شاید همسر سعید بود من باید
بفهمم چه کاری سیتیتونم با این صحبتی چه دیروز خانسیمی و برم داخل شهر پیجی شد منم وقت خاطرم رو بزرید میشه هیچ نکنم همسر سعید بود یا سعید پسیش شده بود کلی دونی همسر سعید نیسته هیچ کنم یه خواهرش بود ای دونستی خصیصی همه مدت میگوی نه ایگون شاید نه همسرش بود شاید خواهرش بود نه تا اصلا یک لحظی دنیا تینا مخفی کنی چرا مخفی کنی؟ چون که اون روزه خواست من از رو کنه سرا تو من که سرا ولی تینا هیچ زد نگو خب چه ربطی داشت ایگون شاید خواهرش بود نه تا الان فکر کنم دونه چی توی همه خواهرشه تینه اینی کنی همه نقشه ده بود جرده ما من الان دونه چی تا الان نظر ده گفتی همسرش میگفت نه شاید خواهرش بود زن کرد زاره بره بلکن دست من ساده کرده بره گفت تو الان تو دونی الان تو یه چی دونی چی تین وقت کنی چون که اون روزه چی خواست من کنه سرا تو هیچ کنه نگو هم که ساده کرده بره شکال شک میخوام منم قصه بدونی هیچ زانی را تو یه چی دونی تینا مخفی کنی چنه دونو زن کن بچه بره رو بچه بره شکال شک بره شکال شک همه دونه یه چی دونی آخر شب ایفهمی مرده یا با تو هم دست یا با سگ ایفهمی بچهش رادر خیلی خواست خود من پیجه شو بود شکاتش کرده خبرم نم چیه کاری همه چیه دونم یا آخرش یا تو هم دستش یا آقا دست بچهش ایرای فهمم یا کار خطه یا کار آقا من برای شکات شکم تمام نه با چی ایفهمم با کرد برای شکات شکم بلکن میخواستم زیده بدم ولی اما این حرف جدت شد زیلی یه شد دارم سید تو چی داری؟ من نگفتی همسرشی نگفتا خواهرشی برادر هر زاره گمو برو برای شکات شکم ایفهمم یا هم دستش یا با هم دست یا با آقای من دست ایفهمم هم دستش لون میچردم از سرم میشه کور چرست سرم چردم بخاطر چیا فقط یا تو بخاطر بچه لامونه نچه بدر فقط بخاطر آخرش خیفهمم دیری از زیده ولی ایفهمم برای شکات شکم بره گمو بره هر زاره بره شکات شکل تا من دسته جی متاسفانه هیچی هم دسته نیجا هیچ سنر هیچی نرو برای پیجی شو من این زن چی؟ تو گفتی همسرش میگفت و نه خواهرشی چه ربطی داشت شما؟ دونو حداقل یه کاسه زونی این کاسه حسه این همه مدت چی فقط یا با هم دعوا کنی با هم ذره بسته کنی ولی هیچ کاری به تو ناری تا دقیقه تو میتونی یه زیانی پشتش حسه میگم برای هیچ سرسرک نی برای رو شرطه بچه میخواستم برای ولی سیت دارم همشه دارم برای شرطه بچه یه رم داخل شاید جرده یا یه رم دارم درو برای گمو هر چی روز رم دارگاه هیچی هم دستانی جره داخل رای جردی و دروگ هم برن داخل دارگاه چند باری رم دارگاه هی رای نو کوری یه هی دروگی هم برن دارگاه آشغال اوست روزه زیرم دارگاه نه کار فراری کنیره دروگت نقشه داری اصلا هیچ نقشه نه گاه شاید خواهرش بود تعمیری سرما خرده زیر و تیلش روز باش تیدان دار ولی این دار نگاه فوری نهانه سرما زیر و تیلش قرمز برنه خانم سکورجر یا بو ما خواهشی کنیم یه چند بار خواهشی کنیم بدبخت هم رفت خارج از کشور ای زنگ زد تا برگرده بیاد میتونم اصلا
خوش بخواست با ساله میره خارج زبان دوباره تماس بگیره. الان میدونه چی نشست به اوش میخواد. فاطمه تو بود ما چند بار خواستیم اعتمادش کنیم، خواستیم بخشیمش ولی خوش خراب چی، خوش دوباره خیانت چی، اصلا سیش مهم نبیم. خیانتی چی دوباره میل اذیت کنیم چه نظام میابیم. مدیرم خاطر هم یه دمی خیلی اعتمادش کنیم، اعتماد چه به دست داره. الان ما خواهش توی کنیم یه کاری کنیم بنده خدای زنگ زنه التماسی کنیم. خدمتتون از صحبتتون تا من رفتم کنیم یه زنگ هم بزنیم با تماس میشه تا زنگش بزنم بنده خدا بیاد. خیلی ناراحت پشت گوشی داره جریه زوری کنیم. خیلی ناراحت میره همون روز داره کار کنی شروع بینه چه الان سال بوده بشو چه کنی حتی ای دورم میتونی بیا بوده جدر برش تا خیلی سختگیری کنیم. الان چند بارتی کن خواب بیان اطلاع بره خواب بیان میلیشه بره. تا الان میگوینم یه زن دومری یه زن سوم شام میگم که نشایه پراکنی و دروغی گندم باید. خب الان ما باید چه بیردی فاطمه تا الان خوندی میشه این خانم چمالا داخل و ساختمون مشکوک چیزی. الان ما باید خورده فرصت زود کنیم. الان اصلا این خانم هیچه. اصلا بخواهیم چیه؟ الان پرس کنینم خطو باید صحبت کنیم با وسیله دینه صحبت کنیم با زن یا بزنیم تا زنش بزنم چی بیاد. دست در نکنیم. چند بار تو زمان پیچشیه رو میتیزه میبینیم ما میتیزیم. حالا یک کاریش کنیم ما یه خواهشی کنیم التماسی کنیم. سال خورده ایمان داخل دادگاه من نیومه داخل دادگاه نمید. خواهش شده از یه بدوام طلاق ایو بسنم الان هم نمیترم. شده بار الان گوشمش رجعی بیان. خانم سیپوری هم کار چه به چه در رفته کار شرکت چه به چه در رفته حالا اجلی و بو یک کاری که تایی برگرده بیا سه کارش یا یه زحمتی چشه سیزن بچهش هم گناه داره بچه هم با خواهش کنیم دیگه وی صحبت ده در موردش مکن سنبان اول گفتم دون روی تسی از های اقام از ده آن درست استابلی نیست و چه ما روشه بچه از هم معلوم نیست طوری والا با مثل کار دیگه چی بریش نیده متعادم نه درست تای شاخنه زوری ایجور غلطاره کنه ولی از دیگه چیا خیلی زندگی خراب فاطمه است فایز حسین ادام همیشه ناراحت و یه سری یا داخل وارد گوشه اصلا همیشه سرزه باشه خواستگار رو بسیش؟ من یه دسته تامه ولی حالا چند تایم اومد ولی زاب بشونه اینه که مطمئنه بون زاب خواستی پیدا نمیدون تصمیم باخش درس رو بخونه صدا خوش تصمیم بزنه الان من چند وقت پیش اومدی الان زن سیمه راجع دیگون همون برنامه روشته درس اول درس رو بخونه تصمیم نرابط فعلا خب باش ما در خدمتتونیم الان جریان سیدم تصمیم بگیریم زنی هم بزنی چه زنیش بزنم هم این آرام گفتم ده روی تصدیح اقام نظر حالا بازم مشورت کنیم من یه استرم بزنی دست در نکنه حالون روی کرسی ولی سی اقای بارد زنگ درزه دست در نکنه حالا بازم مشورت کنیم دست در نکنه ممنون دست در نکنه بوش بوش خداحافظ یاری دست در نکنه با بوشی سلام سلام
حتما تو مهندس زنگ زدی ای آقا نه تو بدل تماس رفته با ای آقا اونم حالا الان آقام چگه از طریق واتساپ هم تماس شد. درست از طریق واتساپ اجرا میدی ولی سعی دوباره درخواست داشتی که بره گازی با خمون صحبت کنی نفت دستی همیشه زیر روی میرکش کنی انا چه روی دوباره مدینه الان سلاخت هر جور سلا دونی اجاری خیلی وقتش خب به اقا بگو تاوش بگو اجاره همینی خیلی وقتش خواهم الان چند باره اقا گفتم الان اقا هم یه آرام درست حسابیه اصلا یه جوی خوش داخل شرکت یه جوی خوش یه مرد بزرگی اصلا من خود خجالتی چشم ای اقا چی آزی رو مغلشی گم نه حالا تو پچره تکای بینی آقا هر روز بسیکنه ای رو خوشم که دست بردان سلام هم که به چشور خارج زابی الان دایی سای شیرینی خیلی رنگ خیلی بخیزم سای روزم تولد دو تا عزیزم تولد حسینه حسین تولد داریم باید تولد ها همین چجور حسین تولد بی عزیزم تولد تام مبارک های چی سفارش برامسی کرام تولد ترجمه پاستایش شام مدرسه بیایه اصلا تیلی زیار اینو بیه هیچ کنار داول استری نه باز زنده بزنم پدر آرمین تا خورده مریم نه پیل بریز وستم تا صبحش بستریش کنم کار مریسه احتیاج پیل دارم چه کنمش تیدان داشت هیچ زانه رفتم سکر باید حتما زنده شتام نگته اونه زبان میده اصلا الو سلام خوبی؟ گونست مریم ننی روزی هستم نصف مریم نری میفهمی؟ دستت خالیه یه چند ماه رفتی داخل شرکت سیسه دروی کنی روزی شو هستم مدینه و فاطمه سری مریم روزی هستم به تیلم مریضی خاموش تیدون دور این باشد گفتن درویه لا فرچ نیکنی آمین پسرته یه زنجیش بزنی یه خروچی بسونی سیشه لباسی الان مریم سری ریزی هستم اچه بلا و سرتیارم چه ریزی؟ به چند مریضی خاموش تیدون دور یعنی پس فردا حتمنه؟ سری ریزیش هستم وای به حال تجرنه ریزیش بیکار چه نیستی؟ مریم ابری هستم وای به حال تجر پس سردام مریم نریزی بلا و سرتیارم رفت داخل شرکت هی کاری کنه روز شو حساب مدینه فاطمه الان مریم ننی دیگه نرارم دست تنجم
هر فلتر روش چیزانه یکی پس فردا حتما ریزم تا نه ریزه میبینم لازم توافق چه دو تقیمات میخوام درست خودم برم خودم طلعه کنم بیام برای قصد کن This is Antonia. Huh? Is that good, Jim? توی درس بخونه ریان ریان
Zeynep. Bia. Tamam bia. Tamam bia. Sine. Ya. Ada ini cara. Brenzan cara. Deixa. Bia. Tá o boneco. Viram? Tihei. É.
زیر رفیق مهندس نفس مظلومه چه بارم پرسید فاطمه خواستگار داریانه من منظورش چی بی؟ منظورش چی بی؟ میتونیم مهندس فرستاش برو با ما صحبت کنه یه راز فاطمه صحبت کنه برو تو فاطمه بیا برو تو فاطمه بیا برو درس خونه بدو تو فاطمه بیا مردشون بیرون زدم من درجه شدم استخار زوجي لانستو كارثة ماس بجري دوباره رفیقشم فرستید رفیقشم برادر مورد فاطمه صحبت کرد بینای خانم چیا داخل ساختمون چیه اصلا نمیفهمم من قضیه